پسرمو که ازم گرفتین، بعد از اون منم دیگه رابطم باهاتون تموم شده است. از اینجا برید، از اینجا برید. عمو نعمت، به خاطر خدا لطفاً حرفمو باور کنین. من بهتون دروغ نمیگم عمو. لطفاً این کارو با هم نکنین. زن عمو نغمه، شما که دیگه حرفمو باور میکنین، شما که میدونین من نمیتونم دروغ بگم. زن عمو، این بچه برای ازمیره. لطفاً شما بهشون بگید من دروغ نمیگم. حداقل یه بار حرفشو گوش کنی. عمو نعمت، اگه باور نمیکنین بریم آزمایش DNA بدیم. بسه، خیلی حرف زدی. من دیگه هیچ کدوم از حرفاتو باور نمی کنم. به خاطر تو پسرم از دست دادم. دیگه نمیتونم بیشتر از این تحمل کنم. نایلا دخترم. بله. اینو ببرش پایین. بهشم بگو از امروز به بعد پا روی این پله ها نمیذاره. زن عمو. یه چیزی بپرسم زویا. ببین، از حرفم ناراحت نشی یا خب؟ من فقط میخوام کمکت کنم. این بچه برای کیه؟ منظورم اینه که به جز از میر که کس دیگه تو زندگیت نیست ها؟ ببین، میتونی به هم اعتماد بکنی. من به کسی نمیگم. من فقط میخوام کمکت بکنم. من نیازی به کمک شما ندارم. سجنا به دل نیا لگدا به تیرے باجو دنیا تو کچھ نہیں سجدا به رابط چکلو کے